کونه بری خدیجه خواستی جیری همون نگفتم تو مشکل داری خدیجه سیسی خوشم نجرفتی سیسی باورم این کردی الان این بچه که مرده این بچه نه سالمه خدیجه این بچه مشکل داره این بچه اصلا مرده نیواسه بچهش ناسالمه خانم فرستنی که باردار الان سنجرافی داره که بچهش باردار مرده شده بود. چرا شما این حرفو میزنین؟ باید الان بهش دلداری بدین. خدیجه باردار شده بود. خدیجه مریض بی داییش باوش این مریض به ما پنهون کرده سیمو به نام نگیره یه سنه خفاف بکنم این خیلی تو برام خیلی ما بیام تو رو خدا ولش کن فراسه خانم. تو رو خوش بتر بعد دیگه نگی بعد دیگه نه ایگو ما خیسیم بریم بیایم تیگه اصلا میخوابه با ماسی که مثلا مرین استیگه خیلی خوب چیه؟ یا به چی؟ خوبی؟ خوبی؟ خدیجه نخی نیست صبح زیتان تو خوبی ریزی هست قرار برای آزمایش انتی به مرام سکار ده نبوده باید برای اینه من کنم تا بیا من بعضی چرا من نگفت دوا خوبی ری انتی باشی رفتی فراسه صبح زیتان حالا انتی باشی خدیجه رفتی کورینه پرد کورو پیزار چه رده من نگیری دقایق حالا تا من بگفتی شاطر برای قرار برای آزمایش انتی سی تعیین نمی سلامت بچه و اینو که من انت کرده دوره مرام سکار ده باشه خیلی سنمه مثلا که بیا چه خیلی زخم نه سرش تو وردت هم فراسه ورده بیا برای بشی خیلی وقتی هایی تو با خوشحال بود سنه بود چه رفتاری چه نیکنی فراسه چیزی میکنی بیا بشی تا یه توی بیارم بخیر هیچی نمیدی چی ها؟ فراسه چه رفتاری یه بارم بخوام خاطر زندگیم خوشحال بیا با منی خواب سه خیلی بیام میمون ببش سه خیلی زمان خوش بتر بعد دیگه نگی فراسه بعد دیگه نه بعد دیگه نه فراسه بعد دیگه نه فراسه بیا میشه توی بیارم بخیر حالا کنیم الان نوع خدیجه نه کورو من خدیجه
صبح زی تالا الان که دونستی چی کاره نگی کنی؟ ها خود تو را خوب بیری فراست. صبح زی تالا خوابی نه تو باشه فراست این تو. سنتی خواهی برم بعد بگم چه؟ بعد بگم چه؟ من بین مردم بگو بگم بعد خیلی بگم چه نمی‌سازش مثلا؟ بی بعد بگم چه نزدیک خب خود. بگفتی خواستم با سوج رافی بگفتی مثلا تیره ما سرکار کسی باش بریم بیو چیه؟ تو بگی نی خود ما خب باش من نی میدونم خود. سرکار خب چی باش را چی آوردش چی بردش چی ایگو تش بی ایگو ما بده. کسی بریم بیم تو کی نی خود ما باش کی مثلا مریم. استگی خود باش برام. خب اونو چی باش من نه سرکار بی خب تو قیخش نه اونو بگه سرکار راست چه کنم؟ ایتا بگی مرا سکا یا رام سکا دوباره گیره سیته پیا وانگو اگر دیر بیه روزن کم زیاد بیه دوباره میخوابیده ده خریده خوش که میرم دست کازی سوژی رافتی تام بس کاس بس با میمار الان من کنه نمره نه بس نه این نمره فراس نه من تو مال نه هبی ما حاضر گفت من بنو فراس نمره ولا خدیجه لا نه ما خدیجه اصلا زی راست تالا یعنی من چه زیادت نمره کوره یعنی چه نه نمره فراس هم میگو. ساعت 8 ماره نسو انتی به خدیجه خب سه میگفتی تو هم نگفتی خبر اونا چی نه ما صبح تالا من هم نمیدونم چی بگم نیستش هاتی راست ما باید قرار نمیگین ساعت 5 دست خب کاری دستش چیه دستش چیه دست منه راست نکنه باز دوباره خیلی کن نه مامان هیچ نمره گوش نه با خوش نمره اوسه بنامم یعنی بس خدمت بیا میمونه یعنی ها؟ چی نه ها اساس نه نه با بیا چی نه نیدم فراست بیا فراست قاعد بتشتغل دوش ایده صدای نمو. موتنه فراست بتن اصلا نیست اون هم چیز من ایگون قبل چه بتشتغل ببرد بتشتغل موتنه نویتنه بتن نه تو نه خدمت نیخوام ایگون دوش ایده صدای نمو ها یعنی چه فراست بس چیز مخمخ خریدی بی سلم صدای بردی نمو بی راست بگو صبح جو خطب رام صدای نمو سکار خو بردم بی صبح زی ایگون صبح زی خواستم رام سکار گرانت ایز ایرسیده بارا قاره کنی عصبانی کنی حالت ناشتو راست ده حالت ناشتو خستم کردی خستم ده خسته کردی چه صفت یه قرص دام 3 سال به خوب بری بعد آرامش داشتی به تا صبح خدمت دکتر سه کاره غلط چه دیمونه قرص تا خوب برو این همون دستم یا فراسه چه فراسه یا اون چی خدیجه انا قرص يدي بالمطعم ولا ما تاخذ قرص المرضى فراسه هیچ نمی زیدانی خواستم بود دست امروز. راحت تو فراسه یه راحت سری تو سيتي بقى حرفه خستم نشان کردی کار فراسه خستم کردی خستم کردی گم فراسه تنم ده ما دست خسته و بیرون از این بعد بخیر حقیقت بس من تو با همین چیز دارم قرص کنم فقط خدعت چه میخوام سسلا کنی ده دونم نیخرم اینا هم برداتونو خسته و بیرون از بین هم خریدش زندگی آقای اپراتور دوش تا پس این پای میتونه درد کنه چه نه تا گرمه تا دولو اسم من گفت چش میخوام همین الان همیسی من نمیشه خدت پیتی من همیشه نمیشه رای خب همین هلا من رازم و جل پام پیت خا خب الان چه فراسه نگو تا گرمه تا دولو چه صافت آقای اپراتور همین روز تا ما برام دی خدیجه دیدی فراسم به ایونه نیره و سرا حق نار به تنهای جای بره فراسم حق جای بره یعنی چه فراسم بمچه نبا جای بره ایگو نبا جای نبا بره ایگو جای نبا بره برای میکنه تکون نیخیر فراسم تکون نیخیر حق ناری بره میخوان دوباره بلای سما بیاری زینت تو صبح نیا پسی اصلا خون بودمش خواهرم من کنه الان گفتی تو با کورا پس تو نما ولی دستگاه انتی به من چوب شاد گیر بهشان نمیشه دست خبرش نری فقط همین سر ایتی دوی بیریه باشی رفتی خب اما گفت ما وقتی ترسیم ما وقتی ترسیم بره ما وقتی ترسیم بره مثلا تصمیم گفتی ایگم ای ترسیم و فراست خب من میترسم بهت اصلا اعتمادی نداری بره حالا من بکنه بره نوت دارم هر روی قرصی بیم آقای خاطر جای نره با فراسته حواسه بود جای نره فراسته هیچ جا نره تا بیا تا بیا خواه خد خدمت
الله بينهم خديت حشي فصوبت شي غابة من هيك شي كورن وسياقي خديتنا نيري خديتها أوما خديتها نومة ما كبرى ما لا تسكنو سامع غاني شانسون بينا معلومة هي بوم دارسة كامل دارت ميكني دني كتابول ما تيجي قرصي بوم الأوضة طابنا خوف ورد بدأ هاي بينا ما يسلمي على بيني معدو بس بتسيسا وقت لا يعد عليها يتسن تيعد عليها بتسيسا وقت لا يعد عليها صاير تسوي بخير خديجة كوربي ستيا تايراي خيم باتنو بيارو بنا كوربي بيارو كوربي تو بنا ما يندر تيجاش
کورو بری خدیجه خواستی جیری خدیجه از کور بیری خود چه دایجیری کور بیری کور بیری صبح بزرگ چه رئیسی تر نگفتی من باید بینامی تو بینام خدیجه نه مخبرد دیگرش کور بیری خواستی چه دایجیری چه ته کور بیری در پام درد کنه هول من خدیجه بگو من کور بیری خیانه چه خب بگو من رای بی کورو من باید بینام نراری بی خب بینام ما پرسه که خدیجه نام گم نه صبح بزی تالا خدیجه ننی سیسه حرف میزنی خدیجه بگو من کور بیری بگو من چته بگو من چته ایجینی بی خود چته کور بیری خدیجه راست بگو کور بیری اینو چنه همون سمه نگفتم تو مشکل داری خدیجه سیسه پیشم نجرفتی سیسه باورم نیچردی الان این بچه که مرده این بچه نه سالمه خدیجه سیسه گفتی بدرو کنم وقتی به تیگم لیتری باردار و بوی مشکل داری سیسه باور نیچردی ها؟ خانم فراسته چی شده؟ چرا شما این حرف رو میزنید؟ این سود راهن امروز جرفته چی من ببینمش؟ این بچه مشکل دار این بچه اصلا مرده یه برام خدیده و ما پوش نیده این گوه اله چه خرز نکنین اله چه پیتونه خرز نکنین این گوه بسید تو خون باش بیرم تو بردم چه دور گیه نیتر باردارو بود باردارو بود هم بتش نه سالمه بتش بینی و گوش نیجرفته هر تی روز بینام پیلوی میخوام خدنه برم آزمایش ولی رو خدیده نیخواه سیم هیت نکنی ولی اصلا چه محله همینه گوشم نیجرفتی ولی رو سیتراتی گفتم گوش نیجرفتی ها؟ غیر خواستی بینام بزنخ کنی بینام ایتون نشکنی من هموسه باید نرفتی تی دویدون من دویده رن نگو ها؟ خون باید بیرون خود چه نخواه نگو دویدن فقط که باردار نیبوی خب الان چی با بیری خب پکو یه تو خرچندی یه تو هزینه چندی برینو ویدن نیخواه سی به دست بچشی برینو چه صافت خدیجه خانم چی شده لطفا به من بگین چی شده؟ خدیجه خانم لطفا یعنی چی؟ چرا بچه گفت تشکیل نشده قلبش؟ یعنی چی؟ شما که رفت خب ضربان قلبش نمیزنه یعنی چی؟ این چه موضوع خدیجه خانم؟ لطفا یه لحظه من نگاه کنین گریه نکنین ببینم چیش
میگه یک روز بعد از این که سونوگرافی گرفتی تشکیل قلب، یک روز بعدش قلبش متوقف شد دیگه نزده. آقای پرات هبات حرفی زنی ها سیسه گوشم نیجرفتی یعنی چه خانم سیسه فراست؟ من باور منظور نکردم. شما هر چی؟ کاری کردم سی کرام بیام سی بینام بیام چطور؟ یعنی چی؟ نیتر باردار ار باردار بو هم بتاش نیواسه بتاش ناسالی خانم فراست این که باردار الان سونوگرافی دایگه بتاش باردار شده مرده بود. چرا شما این حرفو میزنین؟ باید الان بهش دلداری بدین. خدیجه باردار شده بود. خدیجه مریض بی دایش باوش این مریض و ما پنهون کرده سیمو بینام نگیره خدیجه پلاشخونش پایینه لطفاً اینطوری باش. الان بتاش قلبش نیزنه بتاش مرده های باته حرف میزنی من هر کاری کردم سی بینام بیام بینام گوشم نجرو بینام همون اول گوشم بجرفته یه زینش نبی همون روز اول گفتم این رد که بره الان هیتن هزینه که بینام چه دار حتی روزی ما تایم پیل بیدم سی خدیده همون روز شد این مریض بینام پنپی چردی و مهلم دیدی خود دوی ایتری چردی ها؟ ربطی به این مریض داره. خب بعد چشه؟ ها؟ ربطی به این مریض داره. خودت چش بی؟ به پرات من خوش دادم مقصه نیستم خدیجه من تا الان سی بتر دیگر نیجریمی خب من هم سی بتر بیدم من هم دیدم ایسود خفه با بیری چی تبوام آن دوره فراست خانم باید بهش دلداری بدین. اینطوری باش رفتار چرا دلداری نکنید. میخواد پیچی بجرم که اون بلعه دستر مو به نامه هی درو به نام دلداری دا میخوام بچه بیارم من بچه دارم کو مچه جواب به نام برو اینه به نام آورده بسیره سیته ها؟ یه چه به نام آورده بسیره یه چه نه یا چه بدایی نیاسته به نام برد داشته قجل نمیتره برد بریلو به نام این همه سال حالا چه کنه به نام اگم هر کاری کنم بخاطر کنم گوشم نیجرو اگم ایدوان نیتر بارداره و مریضه دوستان تای دویش گفتن یه چه بی سیسی به ما نگیری سیسی نگیری که دوان مریضه به نام ایدوان مچه کاری و مچه خفاف بکنم این خیلی تو رو خدا ولش کن فراست خانم. تو رو خدا بکنم آب برش بیار. ببین هر نوه شما بوده خانم فراست. اینطوری رفتار نکنید زشته. لطفا برو مقدار آب برش بیار. برو لیمو آب بیار برش. برو تو رو خدا برو. برو لطفا برو فراست خانم. هرچی باشه نوه شما داخل شکم خدیجه بوده. برو لطفا برو بیار. همون اول به این ناراضی بیام دیدی؟ بوده اپراتوی که برای خورده او بیاسیش که میخواست او چی برمد خب بخواد چیزت خوشگاهیه نیخوام زهر مار خردی
چه بری چه چه رفتار این دو رو از چند سالی به نام قرآن رو برم به نظرم شما نباید اینطور رفتار کنید با خدیجه خانم فراست. کاش یه بار به عنوان عروستون درست باش رفتار میکردین. چه این دوارد تایلی چی بسرم با بری خدیجه بری تمرین من توش بری